بحبك يا قبلة العالمين ترنم قلبي وزاد الحنين، إليك يطير ليجلو الجوى ويهوي ليذهب عنه الأنين. بحبك يا قبلة العالمين ترنم قلبي وزاد الحنين، إليك يطير ليجلو الجوى ويهوي ليذهب عنه الأنين. بحبك يا قبلة العالمين ترنم قلبي وزاد بك يا قبلة العالمين ترنم قلبي وزاد. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در قسمت‌های قبلی برنامه در مورد توسعه مسجد الحرام در طول تاریخ مطالبی رو خدمت شما عرض کردم. از زمان خلفای راشدین گرفته تا دوران عثمانی ها اتفاقاتی که برای حرم مکی افتاده بود، توسعه هایی که انجام شده بود و تجدید بنایی که توسط امرا و حکام مسلمانان انجام شده بود، به صورت مفصل در این زمینه خدمت شما مطالبی رو عرض کردم. در برنامه امروز می‌پردازیم به توسعه هایی که در زمان حکومت آل سعود و دولت سعودی انجام گرفته. این توسعه ها و خدماتی که به مسجد الحرام و به صورت کلی به حرمین شده بسیار زیاد و گسترده هست که الحمدلله امروزه تمام مسلمانان دنیا مشاهده می کنند و در طول سال معتمرین و حجاج دارند از این مواردی که اضافه شده و امکاناتی که ایجاد شده استفاده می کنند. در زمان ملک عبدالعزیز رحمت الله علیه اقداماتی شروع شد برای خدمت حرمین شریفین و ایشون دستوراتی رو صادر کردند. من جمله اعمالی که در زمان ملک عبدالعزیز اتفاق افتاد و خدمت هایی که به مسجد الحرام شد این بود که ایشون در سال 1346 هجری دستور دادند که در صحن مسجد الحرام چتره‌ها و سایبان‌هایی رو ایجاد بکنند که ابتدا از چوب بود و بعد از آن چتره‌های دیگری رو اضافه کردند که هر وقت می‌خواستند اونها رو باز می‌کردند و در وقتی که نیاز نبود اونها رو جمع می‌کردند. و یکی از اتفاقات مهمی که در زمان ملک عبدالعزیز افتاد این بود که مسعی، یعنی مسیر بین صفا و مروه، تا اون زمان هنوز خاکی بود و وقتی که مردم در اینجا سعی می‌کردند دچار مشکل بودند، گرد و غبار خیلی زیادی برمیخواست و مردم رو اذیت میکرد. ایشون برای اولین بار در سال 1345 هجری در واقع دستور دادند که این قسمت در واقع سیمان بشود و سفت بشود زمین مسعی که برای حجاج در واقع راحت تر باشد. و این اقدامی بود که اولین بار در تاریخ اسلام در واقع در زمان ایشون اتفاق افتاد و همچنین ایشون ستونهایی رو و از سنگ در واقع ایجاد کردند و قسمت‌های مرمری رو در واقع که جلا داده شده بودند در مسجد الحرام به کار گرفته شد تا اینکه لامپ‌ها و چراغ‌ها بر اونها آویزان بشود. و در سال 1366 ایشون دستور دادند که سقف مسعی در واقع تجدید بنا بشود و به صورت
یک سقف بسیار زیبا و نقاشی شده در واقع در بیاد. اینها خدماتی بود که در زمان و در دوران ملک عبدالعزیز رحمت الله علیه اتفاق افتاده بود. و یکی از موارد دیگری که جای تأمل هست و یکی از افتخارات ملک عبدالعزیز رحمت الله علیه هست، این نقطه هست که تا قبل از ایشون در مسجد الحرام در هر وقت نماز 4 جماعت برگزار می شد. یعنی از بس مردم با همدیگر اختلاف داشتند و تعصب داشتند بر روی دیدگاه‌های فقهی، در مسجد الحرام یک اذان گفته می شد اما 4 جماعت برگزار می شد. ابتدا جماعت حنابله و بعد شافعی و بعد مذهب مالکی و بعد مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. هر کسی و هر مذهبی یک مقام خاص و جای خاصی رو داشتند که در اونجا نماز جماعت رو در واقع برگزار می‌کردند. یعنی در هر نمازی 4 نماز جماعت در واقع برگزار می‌شد و نماز جماعت هر مذهب جداگانه بود. و ملک عبدالعزیز رحمت الله علیه اومدند و این 4 جماعت رو در واقع یکجا کردند و یک جماعتی در مسجد الحرام در واقع انجام می شد که تا به امروزه الحمدلله تمام مسلمانان از هر طیف و گروهی که هستند و با هر مذهبی که هستند پشت سر یک امام دارند نماز جماعت رو در واقع برگزار می کنند. بعد از زمان ملک عبدالعزیز رحمت الله علیه، در زمان سعود ابن عبدالعزیز اتفاقات جالبی افتاد و توسعه های اتفاق افتاد برای مسجد الحرام که معروف هست در تاریخ با نام توسعه اول سعودی. این اولین مرحله توسعه‌ای که در زمان حکومت سعودی اتفاق افتاد در زمان پادشاهی سعود ابن عبدالعزیز رحمت الله علیه بود و ایشون در سال 1955 در واقع این توسعه رو آغاز کردند که در این توسعه در واقع مسجد الحرام بر این بنای جدیدی که در واقع هست این رو اتفاق افتاد و شروع کردند با توجه به این که اون بنایی رو که قبلا در زمان عثمانی ها بنا شده بود و پیرامون خانه کعبه و اون نمایی رو که داشت اون نما رو حفظ کردند. در کنار اون نما پشت سر آن در واقع در مسجد الحرام اومدند و توسعه هایی رو در واقع انجام دادند و همچنین در صحن مطاف و توسعه و بنای مسعی در واقع که 2 طبقه شد در زمان ایشون تا اینکه حرکت کسانی که برای سعی می روند، سعی بین صفا و مروه در واقع این به راحتی انجام بگیرد و دوربر حرم راههایی رو و میدانهای جدیدی رو ایجاد کردند که مساحت مسجد الحرام بعد از توسعه ملک سعود در واقع که در تمام دوران ملک سعود این کار در واقع ادامه داشت به حدود 161,000 متر در واقع می رسید و نمازگزاران زیادی رو تقریبا حدود 300,000 نمازگزار رو در اون زمان در خودش جا می داد. و در زمان ایشون عرض کردم تا تمام دوران پادشاهی ملک سعود در واقع این توسعه ادامه داشت و بعد از ایشون هم در زمان ملک فیصل همچنان این توسعه ادامه داشت و میدانهای دوربر حرم اضافه شد، ابواب و دروازه های زیادی اضافه شد که مجموعاً در اون زمان تعداد دروازه های حرم 64 دروازه و با سایزه های مختلفی در واقع اضافه شد و در زمان ملک فیصل بود که بخش روشنایی مسجد الحرام یک تغییر جدی و اساسی کرد و همچنین در زمان ایشون یک کار فرهنگی که انجام گرفت در مسجد الحرام این بود که مکتبه و کتابخانه مسجد الحرام اضافه شد و همچنین در زمان ملک فیصل اون مقصوره و بنایی رو که بر روی مقام ابراهیم بود اون رو در واقع خراب کردند و به جایش مقام ابراهیم رو اون گونه که امروزه هست و در یک شیشه و کریستال بسیار با ارزش و گران قیمتی اون رو در واقع قرار دادند، به گونه‌ای که در اون زمان ملک فیصل در سال 1968 با یک در واقع جشنی اومدند و این افتتاح کردند این مقام ابراهیم را با این کیفیت و حالتی که امروز آن را ما مشاهده می‌کنیم
بعد از ایشون در زمان ملک خالد هم در واقع ایشون دستور دادند که در سال 1977 یک دروازه جدیدی، دروازه طلایی رو برای خانه کعبه در واقع آوردند و نصب کردند و همین دروازه‌ای که امروزه هم در واقع وجود دارد و تمام توسعه‌ای که در واقع انجام شده بود در آن زمان، عرض کردم که یک توسعه بسیار بزرگی بود و بیشتر از توسعه هایی که قبلا انجام شده بود در این زمینه در توسعه اول سعودی که انجام شد در زمان ملک سعود و تا زمان که در آخر زندگانی ایشان و دوران حکومت ایشان ادامه داشت و بعد از ایشون ملک فیصل و ملک خالد، تمام اینها تقریبا مسجد الحرام را 6 برابر قبلی توسعه داده بود. این توسعه معروف هست به توسعه اول مسجد الحرام در دوران سعودی. بعد از ملک خالد و در زمان ملک فهد ابن عبدالعزیز در سال 1989 در واقع ایشون یک طرح توسعه دوم مسجد الحرام را در واقع اجرا کردند که مسجد الحرام یک طرح بسیار بزرگ و عظیمی رو در واقع شاهد بود و توسعه عظیمی در واقع انجام گرفت در مسجد الحرام که بازارهایی رو که دور و بر مسجد الحرام بود اونها خریداری شد و در مسجد الحرام اینها اضافه شدند و نظام جدید در واقع هوا و سرمایشی در مسجد الحرام ایجاد شد و در منطقه اجیات این منطقه رو در واقع محلی قرار دادن برای اینکه کولرها و دستگاه‌هایی رو که مسجد الحرام رو سرد می‌کنند و از اونجا کانال‌هایی رو کشیدن تا مسجد الحرام که امروزه هم از اون در واقع استفاده می‌شود و این کانال‌ها رو وصل کردند به مسجد الحرام که فضای داخلی مسجد الحرام رو و هوای مسجد الحرام رو در واقع تعدیل بکنند و در زمان ملک فهد و توسعه‌ای که در زمان ایشان انجام گرفت بسیار زیاد بود، حدود 76,000 متر در واقع با بناهای مختلف و طبقه‌های مختلفی که اضافه شد در مسجد الحرام ایشون تونستند که مساحت این مسجد را بالاتر ببرند و این مشروع و طرحی که در زمان ملک فهد انجام گرفت، عرض کردم که یکی از بزرگترین طرح‌هایی بود که تا اون زمان انجام می گرفت و هزینه بسیار سنگینی رو هم داشت برای ایشون. تقریبا حدود 55 میلیارد ریال سعودی در این قسمت مصرف شد و این بنا در واقع و این توسعه معروف است به توسعه دوم حکومت سعودی. بعد از ملک فهد، ملک عبدالله که روی کار اومد، باز یک توسعه بسیار عظیم و گسترده رو در واقع شروع کردند که هنوز در حال انجام هست. در این توسعه سومی که در واقع در حال انجام هست، آغاز کارش از سال 1432 هجری هست، یعنی از سال 2011 در ماه مبارک رمضان این توسعه شروع شد و این توسعه وقتی که تمام بشود تقریبا تا حدود 1 میلیون متر مربع در واقع مساحت خانه کعبه رو افزایش میدن و این توسعه جدید هم در قسمت مسعی و جسر جمرات و همچنین ساعت مکه در زمزم و کارخانه زمزم و قطار حرمین و همچنین خیمه هایی که در منی هست برای تجدید اینها و برای اینکه اینها رو عوض بکنند، یک طرح بسیار عظیمی هست که در مسجد الحرام و در شهر مکه در حال انجام هست و ظرفیت مسجد الحرام بالا برده شد و طبقات مسجد الحرام در واقع اضافه شد که در حالت اوج ازدحام، یعنی تقریبا حدود 3 میلیون نمازگزار رو الان این مسجد در خودش جای خواهد داد و یک خدمت بسیار بزرگی هست که الحمدلله تا کنون در حال انجام هست و مسلمانان دارند این رو مشاهده می کنند و برای راحتی و آسایش مسلمانان الحمدلله الله متعال توفیق داده به حکومت آل سعود که خدمات ارزنده‌ای رو به حرم مکه و همچنین به حرم مدینه منوره در واقع انجام بدن. امیدوار هستم که الله متعال از تمامی کسانی که
خدمتی رو انجام دادند برای خانه کعبه و برای مسجد الحرام و برای مسجد النبی، خدمتگزار حرمین شریفین بودند در طول تاریخ. الله متعال خدمات اونها را بپذیرد و به تمام من و شما انشاءالله که الله متعال توفیق بدهد که بار بار مسجد الحرام و خانه کعبه را زیارت بکنیم و عبادت حج و عمره رو انشاءالله انجام بدهیم و امیدوار هستم که الله متعال تمامی طاعات و عبادات ما را بپذیرد و ما را در دنیا و آخرت انشاءالله سرفراز و سربلند بگرداند. تا برنامه دیگر و مطالبی دیگر در مورد حرمین شما را به الله متعال می سپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بحبك يا قبلة العالمين ترنم قلبي وزاد الحنين إليك يطير ليجلو الجوى ويهوي ليذهب عنه الأنين بحبك يا قبلة